اذیتش نکن. اما بازم به این شجاعت آفرین میگم. توی یه روز روشن اونم وسط خونه دارین گله و شکایت میکنین؟ اگه یکی اومد چی؟ مثلا الان من اومدم. خب انکار میکردیم، همونطور که قبلا انکار کرده بودیم. مگه نه حاله؟ نه، چیزی که به چشم دیده بشه و به گوش شنیده بشه رو نمیشه انکار کرد. تو منو دست کم نگیر. تا آخر عمرتون نمیتونین ثابت کنین. و در ضمن اونقدر خوب نیستین که از آسمون فرشته ها بیان و براتون شهادت بدن. واسه همین بی سر و صدا هر جوری که داره پیش میره رو بذارین پیش بره. حرفای شما یه دروغه و جز این هیچ چیز دیگه ای نیست. تو میتونی از اینجا بری. برو.